در این درس با جلوه‌های متحرک سازی آشنا می‌شویم. این جلوه‌ها بر روی موضوع هر اسلاید قابل پیاده سازی است. بنابراین قبل از اعمال هر جلوه باید موضوع مورد نظر انتخاب شده باشد. از زبانه انیمیشن برای اعمال جلوه متحرک سازی و تنظیمات مربوط به آن استفاده می‌کنیم. همانطور که مشاهده می‌کنید، این جلوه‌ها تا قبل از انتخاب موضوع غیر فعال هستند. ما موضوع ستاره را انتخاب می‌کنیم. جلوه‌های گالری انیمیشن در 4 دسته قابل تقسیم هستند. دسته اینترنس جلوه‌های ورود موضوع به اسلاید است. دسته امفسیس جلوه‌های تأکیدی، دسته اگزیت جلوه‌های خروج و دسته موشن پتس جلوه‌های مسیر حرکتی موضوع را مشخص می‌کند. به عنوان مثال جلوه ورود فید را به ستاره، جلوه تأکیدی پالس را به آیه و جلوه تأکیدی تیتر را به مرجع آیه اعمال می‌کنیم. اعدادی که کنار هر محتوا مشاهده می‌کنید نشانگر ترتیب اجرای متحرک سازی است. با کلیک روی دکمه پریویو پیشنمایش اجرای متحرک سازی را مشاهده می‌کنیم. برخی از جلوه‌های متحرک سازی امکان اعمال تنظیمات بیشتری را در اختیار قرار می‌دهند. مثلا اگر جلوه مسیر حرکتی لاین را انتخاب کنیم، در کادر لیست افکت آپشن می توان تعیین کرد که حرکت به سمت پایین، چپ، راست یا بالا باشد. بخش ادوانسد انیمیشن در برگیرنده دکمه هایی به منظور تنظیمات پیشرفته متحرک سازی است. اگر روی دکمه انیمیشن پن کلیک کنیم، پنل تنظیمات متحرک سازی اسلاید جاری مشاهده می شود. با کلیک روی یک موضوع دلخواه و فشردن دکمه اد انیمیشن می توان جلوه متحرک سازی دیگری را به آن اعمال کرد. ما در اینجا جلوه ورودی فلای این را برای آیه در نظر می گیریم. با استفاده از دکمه‌های جهت‌دار در پنل انیمیشن یا دکمه‌های Move Earlier و Move Later می توان ترتیب اجرای جلوه‌های متحرک سازی را تغییر داد. به عنوان مثال ترتیبی اتخاذ می کنیم که ابتدا آیه وارد اسلاید شده، سپس ستاره ظاهر شود. با کلیک روی دکمه پلی فرام پیشنمایشی از جلوه انتخابی تا انتهای جلوه‌ها مشاهده می شود. در بخش تایمینگ زمانبندی جلوه‌های متحرک سازی قابل تنظیم است. در کادر استارت تعیین می‌کنیم که عمل متحرک سازی چگونه آغاز شود. اگر گزینه آن کلیک انتخاب شود، نمایش جلوه جاری با کلیک موس آغاز می‌شود. اگر گزینه وید پرویوس انتخاب شود، نمایش جلوه همزمان با جلوه قبلی و اگر گزینه افتر پرویوس انتخاب شود، نمایش جلوه بعد از جلوه قبلی آغاز می شود. کادر دوریشن مدت زمان اجرای یک جلوه را تعیین کرده، کادر دیلی مدت زمان تأخیر در اجرای جلوه را تعیین می کند. تنظیمات کادر تایمینگ در پنل متحرک سازی قابل مشاهده است. در این پنل مشاهده می کنید که ما ترتیب اجرای افکت ها را به این صورت تعیین کردیم، طوری که ابتدا ستاره با جلوه ورود فید، بعد از آن آیه با جلوه ورود فلای این، سپس جلوه تأکید آیه به نام پالس و در نهایت جلوه تأکید تیتر برای مرجع آیه مورد استفاده قرار گیرد. تمام جلوه های عبور را خودکار می کنیم و سرعت آنها را متفاوت تعیین می کنیم. و برای جلوه مرجع آیه 1 تأخیر 25 صدم ثانیه‌ای تعیین می کنیم. با کلیک روی دکمه سکند از پایین پنل متحرک سازی می توان بزرگنمایی نشانگر میله‌ای زمان هر جلوه را کم یا زیاد کرد. روی تایملاین می توان زمان اجرای تمام جلوه های متحرک سازی اسلاید جاری را مشاهده کرد.
اگر لیست کنار هر جلوه را باز کنیم به گزینه‌های بیشتری دسترسی خواهیم داشت. با انتخاب گزینه افکت آپشن، کادر محاوره‌ای با نام جلوه متحرک سازی مثلا فید باز می شود که دارای 3 زبانه است. در زبانه افکت می توان ترتیبی داد که همزمان با اجرای جلوه صدایی پخش شود یا بعد از اجرای جلوه رنگ موضوع تغییر کند. در زبانه تایمینگ مجدداً امکان اجرای تنظیمات استارت، دیلی و دوریشن وجود دارد. در کادر ریپیت می توان تعداد دفعات تکرار یک جلوه را تعیین کرد. دسترسی به این زبانه با انتخاب گزینه تایمینگ از لیست کناری جلوه نیز میسر است. با کلیک روی گزینه Hide Advanced Timeline، تایملاین پنهان شده. با کلیک روی گزینه Show Advanced Timeline، تایملاین ظاهر می شود. با کلیک روی گزینه Remove، جلوه اعمال شده به محتوا حذف خواهد شد. آخرین مطلبی که در این فیلم آموزش داده می شود، کاربرد گزینه تریگر است. در نظر داریم وقتی که در نمای اسلاید شو روی آیه کلیک کردیم، جلوه متحرک سازی ستاره فعال شود. در این حالت جلوه ای را برای ستاره اعمال می کنیم. منوی دکمه تریگر را باز کرده گزینه آن کلیک آف و سپس گزینه تایتل 3 را انتخاب می کنیم. حالا نتیجه تریگر را در نمای اسلاید شو مشاهده می کنیم.